تو اصلا نگران نباش دخترم. حالا پاشو دیگه، زود باش. آفرین، پاشو. غمگین بودن رو بذار کنار. برو بیرون، دنیا رو ببین، خوش بگذرون. اصلا بیا امروز با هم بریم بیرون. کجا؟ هر جایی. میریم دور میزنیم، خرید میکنیم. تازه بیا این لباس دارم الان بپوش. خانم آقا باهاتون تماس گرفته بود. ای بابا، من گوشیمو توی اتاقم گذاشتم. خب چی میگفت؟ دارن میان خونه، باهاشون مهمونم میان. واسه همین گفتن بهتون خبر بدم. باشه، درسته، میتونی بری. چشم خانم. نفیس همه برنامه همونو به هم زد عزیزم. پس تو برو. من به راننده میگم که ماشین آماده کنه. مامان من هیچ جا نمیخوام برم، اینجوری راحت ترم. تو باید بری. تازه باید تنها بری.